محلیه دیگه اینا. اینا زیتون پرورده‌مون ویژه خواهد 60% من خواهم بود دیگه بیاد سر بساط کسی نمیبره. تومن بازار میدیم 400.
اندازه خوب شد مغازه یه درش باید 225 حالا تو تلاش باید سیر چند بوده؟ اگه مرگه یا ارزو در میخواد دارم این یه دست خالی که یک دست سوازی مرابی ارزو میخواد اون ضعیف داره این یه دونه دایر خوش اخلاقم همون بریم اینجا گفتم چه کوپیچی ماشالله بچه دریزه بخره گل بود او چه خیار خیار
سعدی